خاکسر نیست. مرور زمان هیچ چیزی رو عادی نمیکنه و اتفاقی که میفته اینه، من امروزی که مامانم فوت میکنه اتفاقا بیشتر تو حافظه تصویریمه، بیشتر یادمه، بیشتر خاطراتش توی خونه برای من هست. هر چقدر دورتر میشه این هنگار خاطره کمتر میشه، چون درگیر آدم روزمرگی میشه و آدم خلایش رو بیشتر حس میکنه. من هنوز فکر میکنم مامانم خونه است. من هنوز خیلی وقتا که از سر فیلم برداری دارم برمیگردم خونه. چند روز پیش خیلی عجیب بود، ناخودآگاه اومدم موبایلم رو بردارم، زنگ بزنم بگم مامان من دارم میام خونه. مامان که نیست. ولی من هستم، مارال هست، بابا جلیل هست، ماها ادامه ماما منیژه‌ایم. این غم هست تا ابد، ولی باید این زندگی رو سر پا نگه داشت. باید خونه منیژه همون حاله باشه و خونه مامان من هنوز همون حالو داره.